آمریکا چطوری درست شده؟ این جایی که الان هست ایالات متحده آمریکا، میدونیم قبلا اینجا بومیا ساکن بودند، بعد انگلیسی‌ها اومدن از سالهای 1600 و کم رفتن از این ساحل شرقی شروع کردن ساختن و آباد کردن و با بومیا جنگیدن و اینا رو زمیناشون رو گرفتن و هولشون دادن عقب و تا کم کم شدن خودشون 13 تا مستعمره نشین تو این حاشیه شرقی. بعدم مردمان اون مستعمره نشینان بریتانیایی سر مالیات و اینا مشکل پیدا کردن با دولت بریتانیا، اعتراض کردن، بعدشون هم اعتراضشون تبدیل شد به انقلاب. گفتن ما اصلا مشکلمون دیگه مالیات و پارلمان و شاه و اینا نیست، ما کلا دیگه نمیخوایم تو سیستم بریتانیا باشیم، میخوایم بیایم بیرون بر خودمون یک کشور بشیم. اینجا یک اتفاق عجیب و جالبی افتاد، چون برگردیم ببینیم درباره کیم دیگه، درباره مثلا 1770 1780 تو اون بازه داریم صحبت میکنیم. اون موقع کشورهای دیگر نگاه کنی شاه دارن، یکی اون بالا نشسته معمولا هم داره میگه من قدرتمو از خدا گرفتم و بقیه شما هم کمتر بیشتر باید به حرف من گوش کنین، و گوش هم میکردن مردم، یعنی مجبور بودن دیگه، چاره دیگه ای نداشتن، سیستم همین بود. آمریکا ولی این کشور جدید وقتی می‌خواستن درست کنن اصلا یه طور دیگه درستش کردن، جمهوری درست کردن، ریپابلیک درست کردن. بعدم یه نفر رو نذاشتن اون بالا بمونه واسه همیشه، بعد حالا مثلا ارثی هم بخواد بشه، موروثی هم بخواد بشه، گفتن که ما یه نفر میذاریم اون بالا، اینم قدرتشو از خدا نمیگیره، قدرتشو از مردم میگیره. خدا قدرتو داده به مردم، مردمن که یه نفری رو میذارن اون بالا یه مدتی بمونه، بعدش هم ورش میدارن، یکی دیگه باید بیاد. بعدم گفتن که ما یه قوه، 3 تا قوه میذاریم، یه قوه مجریه میذاریم، یه قوه مقننه میذاریم، یه قوه قضاییه میذاریم. اینا باید حواسشون به هم باشه که یکیشون زیاده روی نکنه در اعمال قدرت. این چیزا الان به گوش ما ممکنه خیلی بدیهی بیاد، خیلی چیز ساده‌ای بیاد، ولی قرن 18 وقتی که مدل دیگری برای این چیزا نبوده، آمریکایی‌ها اینا رو کجا آوردن؟ چطوری 230 سال 230 و چند سال پیش یک قانون اساسی نوشتن، زمانی که در ایران زندیه داره حکومت میکنه، زندیه، و قانون اساسیشون تا امروز داره کار میکنه و داره جواب میده، تبصره خورده، متمم بهش اضافه شده، کلی بحث شده، ولی اصولش ثابت مونده. جامعه تغییر کرده، آمریکا تغییر کرده، دنیا تغییر کرده، اصلا مناسبات کشورها با هم تغییر کرده. زندیه گفتیم، زندیه کجا، امروز کجا؟ قاجار هنوز نیومده، ولی اینا این سند اون موقع نوشتن، با این همه بالا پایین شدن ها این سند جواب داده. این همه خود آمریکا جمعیتش رشد کرده، این همه بزرگ شده آمریکا. اون آمریکای اون موقعی که نوشتن کجا، این آمریکای الان کجا؟ یه جنگ داخلی دیده، 2 تا جنگ جهانی از سر گذرونده، ولی اصول پایه‌ای هنوز دست نخورده. این چیزایی که قانون اساسی آمریکا کرده، اینا همه سر جاشه. برای این به نظر من قانون اساسی خیلی مهمه. مخصوصا حالا تازه اینو دیگه در نظر نگرفتیم که بر مبنای این قانون یک کشوری درست شد، یک کشوری پایه‌گذاری شد، سیستمی پایه‌گذاری شد که الان چند دهه است، حداقل 2 قرن و 30 سال دیگه، 230 سال گفتیم میگذره، مدت هاست در جهان دست بالا رو داره، یا ابرقدرت یا یکی از ابرقدرت‌ها، یکی از قدرت‌های خیلی بزرگ در اقتصاد، در سیاست. به نظرم خوبه و لازمه که ببینیم که این کسایی که این قانون رو نوشتن کیا بودن، این آدما از کجا این ایده ها رو آوردن، درساشون رو کجا خونده بودن، این چیزایی رو که بلد بودن از کجا یاد گرفته بودن، از کی یاد گرفته بودن، چطوری فکر می‌کردن، این فکرها از کجا آمده بود و اینا با چه دیدی تونستن یک سندی رو مکتوب کنن که در کنار عوامل دیگه آمریکا رو تبدیل کنه به اون چیزی که ما امروز می‌بینیم. این یه چیزی بود که من هیچی دربارش نمیدونستم، مثل خیلی دیگه از موضوعایی که توی این کانال داریم صحبت می‌کنیم، یک مقدار تحقیق و یک مقدار کنجکاوی، نتیجهش چیزی که در این ویدیو هست. قفسه کتاب درباره این چیزا نوشته شده. ما نگاهمون نگاه خیلی سطحیه و نگاه خیلی مختصره و امیدواریم فقط که نگاه درستی باشه. برای مطالعه بیشتر چند تا منبع در توضیحات میگذاریم. خب گفتیم آمریکای مدرن با 13 تا ایالت مستعمره نشین شروع شد. در طی جنگ‌های 7 ساله‌ای تونست در 1783 نهایتاً از بریتانیا مستقل بشه. اما این استقلال معنیش این نیست که بعد از اون یک کشور واحد درست شد. در واقع وقتی که جنگ‌های استقلال بود، یک چیزی درست شد به نام کنگره قاره‌ای. صحبت کردیم ازش توی ویدیوهای دیگه. گفتیم که هر ایالتی یک نماینده فرستاد، این شد کنگره قاره‌ای. اولین پیش دولت آمریکا بود در واقع. بعد این کنگره یک سندی تصویب کرد، بهش میگفتن اصول کنفدراسیون، Articles of Confederation، و با این سند ایالت‌ها یه جوری در کنار هم قرار گرفتن. مادامی که دارن با یک دشمن مشترک خارجی مبارزه میکنن، اینا در کنار هم قرار گرفتن.
هدف مشترک در واقع کنار هم قرارشون داده بود. منتها این کافی نبود که یک کشور بخواد درست بشه. اصلا حالا بعد از اینکه مستقل شدن با اون سنده نمیشد یک کشور درست کرد. از توش آمریکایی واحد در نمیومد. اصلا صحبتی از این که اگه ما چسبیدیم به هم دیگه یک کشور شدیم، این کشور چه شکلی باید باشه، چطوری باید اداره بشه، نمیکرد این سند. قوه مقننه، قوه مجریه، قضاییه، این از این چیزا توش نبود. هر ایالتی از اون 13 تا ایالت برای خودش یه چیزایی، یه سیستمی داشت، ولی این در کنار هم بودنه براشون به خاطر هدف مبارزه با دشمن مشترک بود. یه دلیلش هم مثلا این بود که توی اون اصول کنفدراسیونی که داشتن، اولویت با استقلال بود و اولویت با خودمختار بودن ایالت‌ها بود. واسه همین اختلاف بود بین ایالت‌ها، درگیری بود بین ایالت‌ها و یک سند بالادستی و یک قدرت بالادستی هم نبود که بتونه این اختلافاشون رو حل کنه. مشکلاتی که هم بین ایالت‌ها بود، مثلا مشکل مرزی داشتن با هم دیگه، دعوا سر حد و مرز ایالت داشتن، سر قانونایی داشتن که با هم دیگه متفاوت بود. مثلا در یک سری ایالت، مثلا در نیوجرسی، سیاها حق رأی داشتن. ایالت‌های جنوبی میگفتن اینطوری نمیشه، این قانونی که شما دارید درسته قانون خودتونه، ولی این تهدیدی برای منافع ما، به خاطر اینکه برده‌ها از ایالت‌های ما میخوان راه بیفتن بیان نیوجرسی که مثلا حق رأی دارن. این اختلاف بود که وقتی که اونطوری استقلال‌ها مهم میشه، این اختلاف‌ها هم پیش میاد. یا در سطح کلانتر هم یه مشکلاتی بود، چون اینا براشون مهم بود که تجارت بکنن. یکی از ایده‌های پشت استقلال این بود که یک کشوری باشه که بدون دخالت بریتانیا بتونه با بقیه اروپا تجارت کنه، داد و ستد داشته باشه. و اصلا ایده این بود که ما این کارو بتونیم بکنیم، میتونیم خودمون رو سرپا نگه داریم، مناسباتمون رو بر اساس همین روابط تجاریمون باز تعریف کنیم. اما وقتی که مستقل شدن، رفتن تجارت کنن با کشورهای اروپایی، گفتن که اینطوری نمیشه هر ایالتی بر خودش بیاد اینجا دنبال تجارت. ما قرارداد نمی‌بندیم، شما اصلا از کدوم کشور اومدی، شما کی هستی؟ این خودش هم باعث گرفتاریایی در سطح کلان شده بود. بعدم یه مسئله دیگه این بود که این دولت مرکزی که درست شده بود، به اصطلاح دولت مرکزی که بر اساس اون اصول کنفدراسیون درست شده بود، اون اصول ضعیف کنفدراسیون درست شده بود، این اختیار این که بیاد از ایالت‌ها مالیات بگیره نداشت. مالیات مردم میدادن ولی به دولت ایالتی میدادن. هر ایالتی قانون خودشو داشت، تو همون ایالت مالیات میگرفت، همونجا هم مصرف میشد. یعنی این دولت بزرگه، بر همین هم میگیم دولت ضعیفی بود، درآمد نداشت، درآمد مالیاتی نداشت. دولتی که درآمد نداره، خب ارتش هم نمیتونه داشته باشه. ارتش نداره، از این دولت خیلی انتظار کاری نمیشه داشت. تو این سیستم هم اینطوری بود، هر ایالتی یه نماینده‌ای داشت. این 13 تا ایالت 13 تا نماینده، میگفتن هر تصمیمی بخواد گرفته بشه، مثلا بعد 9 تا حداقل رأی مثبت داده بشه، 9 تا رأی لازمه. این هم شرایطش همیشه پیش نمی اومد، تعداد مخالفا زیاد بود، توافق شکل نمی گرفت، کنگره ضعیف بود، دولتی هم که درست کرده بود ضعیف بود. میگفتن مثلا این کنگره ما قانونا، کنگره قاره‌ای، میتونه اعلام جنگ کنه، این اختیار رو بهش دادن. ولی وقتی ارتش نداره، وقتی پول نداره خرج ارتش بکنه، اصلا اختیاری نداره که پول جمع کنه، این اعلام جنگ کردنش چه فایده‌ای داره؟ اعلام صلح کردنش چه فایده‌ای داره؟ چطوری میتونه اینو اعمال کنه؟ تصمیم میتونه بگیره ولی قدرت اجرایی کردن تصمیم رو نداره. یک 3 سالی وضعشون این بود تا اینکه در 1786 یه سری از این ایالت‌ها که بیشتر هم دنبال تجارت با اروپایی‌ها بودن، گفتن ما اینطوری نمیشه که هر کدوم جدا جدا بریم، بیایید دور هم جمع بشیم، یک راهی پیدا کنیم برای اینکه ببینیم این وضع چطوری میشه حلش کرد. اول 6 تا ایالت بودن که نماینده فرستادن فیلادلفیا، گفتن که باید روی این اصول کنفدراسیون یک تجدید نظری بشه. رفتن گفتن سال دیگه دوباره جمع بشیم، بقیه ایالت‌ها هم بیان، همه ایده هاشون رو بیارن برای اینکه یک تجدید نظری بکنیم. دور هم جمع شدن هم اون موقع کار راحتی نبود. بعضی از ایالت‌ها نماینده هاشون چند ماه تو راه باید میموندن، وسیله نقلیه نبود، جاده نبود، رفت و آمد کار سختی بود. گفتن بریم سال دیگه به همه ایالت‌ها خبر بدیم، هر کدوم چند تا نماینده بفرستن بیان با یک پیشنهادهایی برای تجارت بین‌المللی، ما ببینیم که این کارمون رو چطوری میتونیم پیش ببریم. با این ایده جمع شدن، ولی وقتی که جمع شدن دیدن که تجدید نظر کردن در اون قانون جواب نمیده، در واقع باید از سر همه چی رو بنویسن. 55 تا نماینده جمع شدن، از 12 تا ایالت یکیشون نیامد و شروع کردن به نوشتن چیزی که بعداً شد قانون اساسی جدید آمریکا. چه جور آدمایی بودن اینها؟
اینا مردایی بودن میانگین سنی 33 سال، نصفشون تحصیلات دانشگاهی دارن، بیشتریا ثروتمندن، نصفشون مثلا 30 نفرشون اینا تو جنگ‌های استقلال شرکت کردن، 8 نفرشون کسایی که اصلا اعلامیه استقلال آمریکا رو امضا کردن، بقیه‌شون هم یه کار عملی کردن در این زمینه، مثلا اون قانون اساسی ایالت خودشون رو تو تدوینش بودن یا یک سری منشورهای حقوقی رو در تدوینش بودن، اعلامیه‌ها رو، شکایتنامه‌هایی رو که از بریتانیا اینا داشتن اون موقع شکایتنامه نوشتن اونا رو تنظیم کرده بودن یا نوشته بودن یا مشارکت کرده بودن، یعنی تجربه کار تدوین سند سیاسی رو داشتن. اینا نشستن دور همو میخوان چیکار کنن؟ یادمونه دیگه، میخوان یک چیزی بنویسن که باهاش بشه حکومت واحد درست کرد، یه چیزی قوی تر از اون چیزی که اون روز داشتن. 55 تا نماینده 4 ماه سر و کله زدن با هم و اون چیزی که نوشتن شد پایه همین قانون اساسی آمریکا که امروز بعد از 230 سال همچنان سر جاش هست. قانون اساسی آمریکا که همون بند اولش، همون 3 کلمه اول بند اولش نشون میده که با چه چیز تازه‌ای طرفیم. 3 کلمه اولش چیه؟ میگه we the people، مردمن که دارن این قدرت رو میدن، یعنی حکومت قراره به مردم سرویس بده. همین خودش تازه بود. الان هم که نگاهش میکنی متوجه میشی که این متفاوته. یه حکومتی میخواستن با این سند درست کنن که قدرتش رو داره از حکومت شونده ها میگیره، نه از خدا. قدرت رو خدا داده به مردم، به حکومت شونده ها، اینا دارن میدن یه بخشی از قدرت خودشون رو با اختیار خودشون دارن میدن، واگذار میکنن به دولت. این خیلی حرف بود در اواخر قرن 18. کسی با این هدف اصلا حکومت درست نمیکرد. فکر میکنم بشه اینطوری گفت که آمریکایی‌ها جز اولین جامعه هایی بودن که اصلا مردمش این فرصت رو داشتن که حکمرانیشون رو انتخاب کنن، یعنی انتخاب کنن که ما چه جور حکومتی میخوایم داشته باشیم، حکومتمون چی باشه. دنیا که پادشاهیه، حکومت پادشاهیه. اینطوری نبوده که مثلا جاهای دیگه یک محدوده جغرافیایی ساکنانش بتونن بیان بشینن انتخاب کنن که کی بهشون حکومت کنه و در چه چهارچوبی بهشون حکومت کنه. این کار تازه‌ای بود و همین البته کار رو خب خیلی سخت میکرد چون الگویی نداشتن. بعد هدفی هم که میخواستن بهش برسن هدف پیچیده‌ای بود. اول باید یک قدرتی رو که ایدهشون این بود که این قدرت مال مردمه، اینو میدادن به دولت، یعنی باید یه حکومت قوی درست میکردن، یه هیولایی باید درست میکردن قدرتمند. بعد که این قدرت رو بهش دادن که بتونه مردم رو کنترل کنه، باید مجبورش میکردن که از این قدرت زیادی که بهش دادن زیادی استفاده نکنه، سوء استفاده نکنه. یعنی باید یه سیستمی درست میکردن، گفتن حالا که ما این قدرت رو به تو دادیم، با این قدرت نه بخوای مثلا پدر ما رو در بیاری. از کجا آورده بودن این فکرها؟ اصلا از کجا اومده بود تو ذهن این آدما؟ یک ساده سازیای خیلی خیلی گنده‌ای داریم میکنیم ولی به نظرم مفیده. بی ضرر هم نیست ولی فایدهش هم خیلی زیاده. همین ایده این که حکومت قدرتش رو از مردم میگیره، همین ایده آزادی، اینا رو از کجا آورده بودن پدران بنیانگذار؟ اینا رو از متفکران دوره روشنگری اروپا گرفته بودن. عصر روشنگری، Enlightenment، مخصوصا رد پای فکرای برجسته ترین متفکران عصر روشنگری رو قشنگ میشه دید در فکری که پشت قانون اساسی آمریکا هست. این که میگن حکومت مشروعیتش رو از مردم میگیره، از خدا نمیگیره، این از جان لاک میاد. این که میگن ما یه قوه مجریه میخوایم، یه قوه مقننه میخوایم، یه قوه قضاییه میخوایم، اینا باید همدیگر رو کنترل کنن، تفکیک باید شده باشن این قوا، اصل تفکیک قوا، این از مونتسکیو میاد. این که میگن ما اصلا حق داریم که این حکومت بریتانیا رو نخوایم چون کارشو خوب انجام نمیده، ما یه قراردادی با اینا داشتیم، این قرارداد فسخه به خاطر اینکه این داره کارشو انجام نمیده، این از روسو میاد. قرارداد اجتماعی، طرف دولت داره کارش رو انجام نمیده، پس این قرارداد فسخه، ما میخوایم این کارو بسپاریم به یکی دیگه. اینکه دولت رو با کلیسا قاطی نکنیم، دین جدا باشه، دولت جدا باشه، این از ولتر میاد. اینا رو خیلی ساده و استادانه این ویدیو توضیح میده، پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. من فکر نمیکنم ساده تر و بهتر از این بشه گفت برای مخاطبی مثل من که زمینش رو نداره. ولی حالا ایده ما چیه؟ ایده ما اینه که همین رو متوجه بشیم و بدونیم که این آدمایی که شروع کرده بودن در اروپا در سالهای 1700 فکر کرده بودن که این سیستم شاه بشینه اون بالا، قدرت رو از خدا بگیره، بعد هر کاری میگه مردم بکنن، این جواب نمیده، این خوب نیست. اینا اثر گذاشتن روی ذهن این آدمایی که حالا داشتن اینور دنیا یک حکومت جدید درست میکردن. تو ذهن اینا دیگه اینطوری بود که مردم حق دارن،
حق زندگی دارن، حق آزادی دارن، حق مالکیت دارن. جان لاک اینو گفت اینا حق مردمه. کار دولت اصلا اینه که از حق مردم محافظت کنه، نذاره کسی آزادی مردم رو بگیره، نذاره کسی اموال مردم رو بدزده، نذاره کسی زندگی مردم رو بگیره بکشدشون. این وظیفه دولته. مردم در سلامت عقل دارن میان یه بخشی از آزادیشون رو که خدا بهشون داده از خودشون میگیرن، سلب میکنن، میدن به دولت که مواظب این حقوقشون باشه. منتها خب دولت قدرت میخواد که این کارو بکنه دیگه. قدرتی که داری بهش میدی ممکن حالا خودش شروع کنه همون آزادی رو، همون زندگی رو، همون مالکیتمون رو ازمون گرفتن. چیکار کنیم که همچین نشه؟ مونتسکیو گفت تفکیک کنیم قدرت رو، 3 تا قوه جدا داشته باشیم، قدرت رو بین اینا توزیع کنیم، اینا ستایی توی یه سیستمی کنترل کنن همدیگه رو که این دولتی که هیولاش کردیم، این همه قدرت بهش دادیم، نیاد همون حقوقی رو که قرار محافظت کنه نقضشون کنه. این میشه قرار ما با دولت، قرارداد اجتماعی ما با دولت. ژان ژاک روسو گفت اگر دولت زد زیر این قرارش، یعنی کار خودش رو در قرارداد انجام نداد، مردم حق دارن از قرارداد بیان بیرون، برن با یه دولت جدیدی قرارداد ببندن، چون دولت داره وظیفه خودش رو که مواظبت از حقوق مردم بوده انجام نمیده. تاماس پین هم تو اون رساله عقل سلیم که توی این ویدیو توضیحش رو دادیم، برای همین باش میگفت، همینطوری دلیل می آورد که ما باید از قراردادی که با دولت بریتانیا داریم بیایم بیرون. حکومت به عدالت رفتار نمیکنه، مردم حق دارن قیام کنن و قدرت رو ازش بگیرن. قدرتی که دست حکومت مقدس نیست، اینو مردم به حکومت دادن و مردم میتونن، حق دارن که پسش بگیرن. اینا فکرای جدید عصر روشنگری بود، دنیا رو عوض کرد. فرانسه هم با همین فکرات تغذیه شد انقلابش. پدران بنیانگذارم تو این ویدیو داریم همینو میگیم دیگه. پدران بنیانگذارم تحت تاثیر همین فکرها بودن. واسه همینم بود توجه داشتن به نیروی عقل و خرد، توجه داشتن، احترام میذاشتن به منزلت انسان. پشتوانه نظری و فکریشون اونجا بود در جدیدترین دستاوردهای فکری غرب. کار درخشان تاماس پین همین بود که این حرفا رو که حرفای فیلسوف‌ها بود و اثر گذاشته بود رو ذهن این نخبه هایی که داشتن قانون اساسی می‌نوشتن، این حرفا رو حالا آورده بود به زبان کوچه و بازار، ساده و سرراست، یه طوری زده بود که تو ذهن مردم هم نشسته بود، مردم هم خریدارش شده بودن و بعداً به کمک حالا همه این آمادگی‌هایی که انجام شد و کلی چیز دیگه، اینا شد سیستم جدید دولت آمریکا، پایه سیستم جدید دولت آمریکا. حالا درسته که داریم ساده میگیم اینها رو، ولی نباید فکر کنیم که همه اینا خب هم فکر بودن، دور هم نشستن و همشون هم یک کتابایی رو خونده بودن، نشستن تصمیم گرفتن رفت. نه، اختلاف نظر خیلی زیاد داشتن. یعنی گاهی ایده هاشون اصلا دو سر طیف بود. توی ویدیوی جنگ داخلی هم یه اشاره کوچیک کردیم. مثلا یکی از اختلاف نظرها یه سر طیفش الکساندر همیلتون بود که فدرالیست بود، مدافع سرسخت دولت مرکزی قوی بود. یه سر دیگه همون طیف توماس جفرسون بود. ایشون هم یکی دیگه از پدران بنیانگذار مثل همیلتون، ولی ایشون میگفت نه، قدرت زیاد برای دولت مرکزی این خطر اینو داره که استبدادیش بکنه، دولت مستبد درست کنه. اصلا جفرسون مثلا با اینکه یه بانک مرکزی داشته باشه آمریکا مخالف بود، با اینکه یه واحد پولی داشته باشه مخالف بود. میگفت دولت‌های محلی داشته باشیم، کوچیک. و اینطوری هم نبود که بگیم این آدما حالا یه فکر مخالف هم داشتن، هر کدومشون یک جریان فکری رو نمایندگی می‌کردن. هر دو تا آدمای تاثیرگذاری بودن در تاریخ آمریکا، هر دو آدمای تاثیرگذاری هستند. در سندی که نهایتاً تدوین شد و اصلا مسیری که آمریکا تا امروز رفت، رد پای هر دو این آدم‌ها مشخصه. و من یه چیزی که برام خیلی جالبه و خیلی احترام برانگیزه اینه که می‌بینم یه کشوری 200 خورده سال پیش که داشته سنگ بنای حکومتش رو میگذاشته، تونسته از توان و از نظریه ها و استدلال و تلاش های 2 تا آدم با ایده های انقدر متفاوت، با تفسیرهای انقدر متفاوت استفاده کنه. یعنی هر دوی اینها ظرفیتشون در نهایت به درد تقویت کردن یا نوشتن یک قانون اساسی قوی برای آمریکا یا درست کردن یک سیستم قوی برای آمریکا خورده. ظرفیت هر دوی آدمایی که خیلی با هم دیگه متفاوت فکر میکنن. اصلا خیلی آدمای متفاوتی هستن. همیلتون زندگی خیلی جالبی هم داشته، از فقر، از یه جای پایینی در جامعه میاد بالا، توی جنگ داخلی میره نظامی میشه، دید اقتصادی بعدن پیدا میکنه، یه ویژن پیدا میکنه واسه آمریکا، واسه آمریکایی که باید ساخته بشه. خیلی سرسختانه برای ویژنش میجنگه. آمریکا رو صنعتی میخواد همیلتون، دولت مرکزی قوی میخواد که آمریکا رو صنعتی بتونه بکنه. زندگیش هم واقعا زندگی پر اتفاق، پر حاشیه. آخرش هم توی دوئل
تیر میخوره میمیره. حالا ما داستان زندگی این آدما رو و افکارشون احتمالاً یه جای دیگه بهشون برمیگردیم، ولی الان چون این دو نفر رو گفتم، تاماس جفرسون هم در 2 خط بگم، حقوقدان بود، ایشون تحصیل کرده بود، حقوقدان بود، بعدن رئیس جمهور آمریکا هم شد، سومین رئیس جمهور آمریکا بود. پیشنویس اعلامیه استقلال آمریکا رو جفرسون نوشته بود. یعنی وقتی که میگیم که ایدهش با آمریکایی که امروز میبینیم متفاوت بود، به این معنی نیست که این آدم حذف شد. بعدن اصلا رئیس جمهور آمریکا شد، آدمی که اصلا آمریکا رو صنعتی نمیخواست، اقتصاد آمریکا رو کشاورزی میخواست بازارهای محلی کوچیک داشته باشه، میخواست اگه آمریکا تجارت میکنه با همین مواد خام تجارت کنه، کالای صنعتی تجارت نکنه. فکر میکرد کشور صنعتی میشه انگلیس و میگفت ما اون مسیر رو نباید بریم در اقتصاد، دولت‌های محلی باید قدرت داشته باشن. نگاه اینطوری داشت جفرسون، نگاه اینطوری داشت. بردهدار بود خودش جفرسون و حواسمون باشه جفرسون آدمی که در اعلامیه استقلال نوشت حفاظت از حق life, liberty and pursuit of happiness وظیفه حکومت. دنبال خوشبختی رفتن رو، pursuit of happiness رو گذاشت کنار آزادی و کنار زندگی و گفت اینا حق مردمه که برن دنبال خوشبختی، سعادت، و وظیفه دولته که از این محافظت کنه. و بعداً بر مبنای همین حق قانون بردهداری لغو میشه، این لغو قانون بردهداری تصویب میشه. کلیات اختلاف این دو نفر رو نگاه کنیم، همین کلیات اختلافشون رو واقعا در همین حد نگاه کنیم، سخت میشه پذیرفت که 2 تا آدم با یه همچین تفکری، با همچین اختلافی بتونن بشینن پشت یه میز و یه متنی نهایتاً بنویسن یا امضاشون پای متنی بیاد که هر دو موافق باشن باش. ولی نکته جالب اینه که این کار رو تونستن بکنن. یا به قول همیلتون، شاید تو یکی از یادداشت‌هایی که نوشته بود، یادداشت‌های فدرالیست، یک مجموعه یادداشت‌هایی بود که همیلتون و همفکرانش می‌نوشتن برای دفاع از نظر خودشون و دفاع از این قانون اساسی. میگفت یه دلیل این که شاید ما تونستیم موفق بشیم، موافق بشیم نهایتاً، این بود که ما در مناظراتمون دنبال این نبودیم که اختلاف نظرمون رو برطرف کنیم، دنبال این نبودیم که همدیگر رو قانع کنیم که حرفمون درسته. ما میخواستیم به یک نتیجه مشترک برسیم که تاش متعادل باشه و این اختلاف نظرمون کنترل شده باشه. شاید بر همینم بود که تونستن با وجود اختلاف نظرهایی که داشتن و براشون خیلی مهمم بود، بتونن نهایتاً یک کلیت واحدی درست کنن و توافق کردن و قانون اساسی آمریکا از توش در اومد که قانون اساسی بود که فقط هم شکل حکومت رو تعیین نمی‌کرد. اینم شاید نکته جالب و مهمی باشه درباره قانون اساسی آمریکا، که فقط نمیومد شیوه کار حکومت رو توضیح بده، اصول کلی رو هم میگفت که داره قدرت رو میده دست مردم که مردم بر کار حکومت نظارت بکنن. و این اصول کلی رو یه طوری هم انعطاف پذیر نوشته بود که بعد از بیش از 2 قرن گفتیم دیگه هنوز پابرجاست و نسل‌های بعد تونستن بهش استناد کنن، با آزادی عمل تفسیرش کنن و ازش استفاده کنن و البته به مرور زمان تکمیلش کنن تا امروز 22 تا متمم خورده قانون اساسی آمریکا. اسم متمم‌ها رو شنیدیم، First Amendment، Fifth Amendment. از جمله این 2 تاشون مثلا ما توی همین ویدیوهای کانال دربارش صحبت کردیم. متمم 21 که بعداً جایگزین متمم 18 شد درباره ممنوعیت نوشیدنی الکلی، بعداً آزادی، یعنی رفع اون محدودیت، یا متمم 22 قانون اساسی که توش بعد از روزولت اومدن تعداد دوره‌های ریاست جمهوری رو محدود کردن، گفتن دیگه 2 دوره بیشتر نمیشه. بجز این متمم‌ها البته کلی بحث هست، کلی تفسیرهای دادگاه عالی سوپریم کورت هست، کلی سندهای پایین دستی دیگه هست، کلی تفسیرها هست. به مرور این سیستم بروز شده، به مرور این سیستم تفسیرهای جدید خورده و البته منشأ اختلاف نظرهای کوچیک و بعضا خیلی بزرگم بوده و هست. ما حالا دنبال اوناش نیستیم، یعنی اینجا صحبت سر اینا نیست، ما دنبال این اصل قضیه ایم که قانون اساسی آمریکا، موضوع این ویدیو این بود که قانون اساسی آمریکا عملاً همونیه که 1789 234 سال 5 سال پیش تدوین شد و با همون 3 کلمه اولش، همونطور که گفتیم، یک ایده جدید رو عملی کرد. اینکه قدرت رو خدا داده به مردم و مردم دارن میدن به دولت و این قدرت زیادی که داره میفته دست آدمایی که کامل نیستن و اشتباه میکنن، این باید محدود بشه. یک مقداری از حق و حقوقشون و قدرتشون رو مردم دارن میدن به دولت و این رو باید محدودش کنیم و حالا سیستمایی داشته باشیم، مکانیزمایی داشته باشیم که این قدرت زیاده از حد نشه. و خیلی از دعواها هم همیشه سر اینه دیگه که قدرت زیاد شد و واقعا هم همینطوری شده در این 2 قرن و خورده‌ای گذشته. یه مقداری از نگرانی‌ها از همینی که قدرت دولت کم کم زیادتر و بیشتر هم شده، مخصوصا حالا بعداً قدرت قوه مجریه در آمریکا. حالا ما وارد اوناش نمی‌خوایم بشیم اینجا تو این ویدیو. از نگاه یک آدم کم اطلاعی که بنده باشم ولی کنجکاو،
یه نگاه سطحی و کوتاه کردیم به اینکه تاریخ قانون اساسی آمریکا چیه و از کجا اومده و فکرای پشتش از کجا اومده بود. درباره آمریکا و درباره بنیانگذاران آمریکا و تاریخ آمریکا توی کانال یوتیوب بی پلاس ویدیوهای دیگه هم هست، ببینین اگر اونها رو ندیدین. بعدن هم باز بیشتر از این موضوع صحبت خواهیم کرد. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. من علی بندری هستم و این ویدیو در یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.